اگه شما تو سال 1956 زندگی میکردین احتمالاً یا فکر میکردین که اون جذابترین موجود روی کره زمینه یا خطرناکترین انسان زنده که شیطان برای شستشوی مغزی جوونا فرستاده. اما امروزه وقتی از الویس صحبت میشه احتمالاً خیلی‌ها فقط یک مرد با لباسا و حرکت‌های عجیب یادشونه که توی لاس وگاس برنامه اجرا می‌کرده. ولی واقعاً چطوری شد که الویس به یکی از تاثیرگذارترین آرتیست‌های تاریخ تبدیل شد که واقعاً یکی از آرتیست‌های فیوریت منم هست؟ برای جواب دادن به این سوال باید بریم به آمریکای 1935. آمریکایی که رئیس جمهورش FDR روزولت و توی میانه رکود بزرگه، یعنی دوره‌ای که خیلی از مردم خونه‌هاشون رو از دست دادن، کارخونه‌ها تعطیل شدن و صفای طولانی برای غذا و کمک‌های دولتی رو حتی توی شهرهای بزرگ هم میشه دید. و والدین الویس هم شرایط خوبی نداشتن. اونا هم توی منطقه فقیر زندگی میکردن و گفته میشه اونا حتی توی خونهشون برق و آب لوله کشی هم نداشتن. برای پرداخت پول دکتری که الویس و برادرش رو هم به دنیا آورده بوده به کمک‌های دولتی نیاز داشتن. در واقع الویس یه برادر دوقلو هم داشته که مرده به دنیا میاد و میگن همین موضوع زخم روحی عمیقی به مادرشون میزنه که خب هرگز هم خوب نمیشه. وقتی الویس 3 ساله بود پدرش به خاطر $4 میفته زندان و صاحب خونه هم بیرونشون میکنه. اون و مادرش تا مدت‌ها توی گرمخونه‌های دولت و خونه دوست آشنا آواره میشن که حتی این وضع با آزاد شدن پدرش بهتر از این نمیشه. خلاصه این که الویس تمام دوره کودکیشو توی فقر میگذرونه، اما اون یه دلخوشی داشته و اونم موسیقی بوده. میگن اون همیشه با خودش انواع و اقسام موسیقی ها رو زمزمه میکرده و وقتی هم حدود 10 سالش بوده یکی از معلم ها متوجه همین موضوع میشه و اونو وارد یه تالنت شو میکنه و اینجوری میشه که جهان یا حداقل میسیسیپی برای اولین بار صدای الویس رو میشنوه. میگن اون آهنگ اولد شیپ رو اجرا میکنه و حالا اینکه پنجم میشه یا دوم میشه اونجا من دقیقا به نتیجه نرسیدم. تا 13 ساله یه الویس 2 تا اتفاق مهم تو زندگیش میفته. اول اینکه به عنوان کادوی تولد از مادرش گیتار میگیره و دوم اینکه اونا به ممفیس نقل مکان میکنن تا زندگی تازه‌ای رو شروع کنن. درسته که اونا هنوزم توی محله‌های فقیرنشین زندگی میکردن توی ممفیس، اما حداقل اونجا موسیقی جریان داشت. الویس کم کم شروع کرد به مدل دادن به موهاش و لباسای خاص پوشیدن. یعنی در واقع اون تصویر پسر جذاب و شورشی که امروز ما از الویس پریسلی داریم از همینجا شکل میگیره. اما این فقط ظاهر ماجرا بوده. در واقع اون خیلی هم محتاط بوده و سعی میکرده به خاطر مادرش از دردسر دور بمونه، به جز توی یه مورد خاص. توی اون سالا منفیس شدیداً درگیر تبعیض نژادی بوده، اما بیشتر دوستای الویس سیاه‌پوست بودن. موسیقی هم که الویس دوست داشت معمولاً موسیقی مخاطب سفید پوست نداشت. به هر حال الویس این ویژگی رو تا آخر عمرش حفظ کرد و در تمام دوره جنبش حقوق مدنی هم یکی از مهمترین حامیان مارتین لوتر کینگ شد. وقتی الویس از دبیرستان فارغ التحصیل شد رفت و راننده کامیون شد. اون زمان شرکت سان رکوردز طرحی راه اندازی کرده بود که هر کسی که میخواست میتونست حدود $4 بده یک آهنگ بخونه و اونا هم براش ضبط حرفه‌ای انجام میدادن. خیلی ها رفتن و شانسشون رو امتحان کردن. الویس هم وقتی از رئیسش $4 جایزه گرفت رفت و دقیقا همین کار رو انجام داد. بعد از اون روز الویس برای 1 سال رانندگیشو کرد و منتظر شد تا اینکه بالاخره باش تماس گرفتن. چند تا دستیار تو سان رکوردز در حالی که داشتن رکوردهای قدیمی رو بررسی میکردن با آهنگای الویس برخورده بودن و بهش زنگ زدن. تو روز ضبط هر چی سعی میکردن آهنگ درست از آب در نمی اومد که الویس گیتار رو بر میداره و شروع میکنه به خوندن آهنگ That's Alright با یه مدل جدید. البته اون روز هیچ کدوم نمیدونستن که این رکورد زندگیشون رو تغییر میده و تبدیل به بلیت طلاییشون میشه. نزدیک 1 ماه بعد این آهنگ از رادیو پخش میشه
و تو اون روزا همه تلفن‌های ایستگاه رادیویی همین آهنگو درخواست میکردن. تابستون 54 برای الویس رویایی بود. اون خیلی یهویی از راننده کامیون تبدیل شده بود به ستاره جوونی که توی سراسر ایالات جنوبی تور برگزار میکرد. هر جایی هم که میرفت مدام همین آهنگ That's Alright رو میخوند، ولی خب انگار برای مردم مهم نبود. Well, that's all right, mama. That's all right for you. That's all right, mama. Just any way you do it, that's all right. That's all right. That's all right, mama. Any way you do. جالبش اینجاست که وقتی شهرت سراغ الویس اومد ذره ذره نیومد. الویس 16 اکتبر برای رادیو لوئیزیانا برنامه اجرا کرد و صداش توی 13 تا ایالت پخش شد. انقدر واکنشش خوب بود که تهیه کننده همونجا باشه قرارداد 1 ساله بست. از قضا کسی توی این شرکت کار میکرد که توی داستان زندگی الویس خیلی فرد مهمیه. کلونل تام پارکر. کلونل علاوه ظاهری یک مرد قد کوتاه چاق با چشمای ریز و آبی بود و از طرف دیگه هم انقدر گذشته مشکوکی داشت که انگار وسط یه فیلم هالیوودی در اومده بود. خودش ادعا میکرد آمریکاییه، ولی میگن لهجه هلندیش به شدت تابلو بوده. عنوان کلونل هم توی اسمش تقلبی بوده. در واقع اون اصلا پاشو توی ارتش نذاشته بود. بعضیا میگن که احتمالاً بعد از کشتن یک نفر از هلند فرار کرده. بعد از رسیدن به آمریکا مدیر سیرک شده بود و بعدم منیجر خواننده‌های جوان بوده. یک فیلم هم چند سال قبل درباره زندگی الویس پریسلی ساختن که نقش الویس رو توی اون فیلم آستین باتلر بازی میکنه و نقش کلونل رو هم تام هنگس. من واقعا کست این فیلم رو خیلی دوست داشتم، اما یه سری جزئیات داستان برای اینکه سینمایی تر بشه تغییر کرده توی این فیلم. از جمله همین دیدار کلونل و الویس که در واقعیت توی کارناوال انجام نشده. در واقع توی ژانویه 55 که اون برای اولین بار با الویس دیدار میکنه، اون دیگه توی کار قبلیش نیست و الان منیجر استعدادهای جوان شده، از جمله تامی سنز، ادی آرنولد و هنک اسنو. و هنوز 1 هفته از این دیدار نگذشته بود که کلونل منیجر این ستاره با استعداد هم شد. یکی از ویژگی‌های پررنگ کلونل اعتیادش به قمار بود و تا آخر عمرش هم هر چی که پول در آورد قمار کرد و در آخرم فقیر مرد. احتمالاً به خاطر همین روحیه‌ای که داشت تو سال 55 یه چک برای سان رکوردز نوشت و در واقع الویس رو ازشون خرید تا اون بتونه با شرکت‌های معروف‌تر قرارداد ببنده. یعنی در واقع اون همه زندگیش رو روی الویس قمار کرد. از اونجا به بعد کلونل دنبال بستن انواع و اقسام قراردادها برای الویس بود. فقط چند روز بعد از مرگ جیمز دین توی اون حادثه رانندگی دلخراش تمام مدت به تلفن چسبیده بود و مدام با افراد مختلفی از کمپانی برادران وارنر تماس میگرفت تا الویس رو به زور توی هر فیلم ناتمومی که از جیمز دین مونده جا کنه. الویس اگرم از این آدم و روشای نه چندان شرافتمندانش خوشش نمی اومد، اصلا بروز نمیداد. دستمزدی که کلونل از الویس میگرفت حدود 50% کل درآمدش بود که نسبت به قراردادهای اون موقع درصد خیلی زیادی بود. این موضوع انقدر عجیب بود که توی یه کنفرانس خبری یه بار یه روزنامه نگار ازش پرسید درسته که شما 50% از پول الویس رو میگیری؟ و کلونل هم در جواب گفته بود با اعتماد به نفس که این الویسه که 50% از درآمد منو میگیره. اگه کلونل به الویس به چشم چاه نفت نگاه میکرد، الویس هم تا آخرین روز همین نقش رو براش بازی کرد. شهرت الویس مثل سکه 2 رو داشت. یک روی اون نوجوانایی بودن که اونو میپرستیدن. در واقع الویس دقیقاً تجسم هر چیزی بود که اونا میخواستن. اما روی دیگه این سکه افرادی بودن که برای تنفرشون دلایل خیلی مختلفی داشتن. این دسته بیشتر شامل والدین، کشیشا، قضات و این تایپ از افراد شهر بودن. شاید باورش سخت باشه، اما یه بار قبل از اینکه
برای تورش وارد فلوریدا بشه، یه قاضی حکمی صادر کرد که اگر این پسر در فلوریدا و جلوی چشم مردم حرکت جلف از خودش انجام بده، یعنی برقصه، بلافاصله باید بازداشت بشه. اونا میگفتن این موسیقی نیست، این یه چیز شیطانیه برای اینکه جوونا رو شستشوی مغزی بده. حوالی سال 56 اد سالیوان یه تاکشو معروف و پربیننده داشت و تقریبا هر شب میگفت که امکان نداره این جونور رو به برنامهش راه بده. اما در ماه سپتامبر الویس تو برنامه سالیوان برای 60 میلیون آمریکایی برنامه اجرا کرد. یک دسته دیگه از هیترهای الویس نژاد پرستا بودن، کسایی که براشون غیر قابل تحمل بود که ببینن یه پسر سفید داره موسیقی سیاها رو برای مخاطب سفید پوست، خصوصا جوونا که تاثیرپذیری بیشتری هم دارن، اجرا میکنه. اما یواش یواش اون جای خودش رو بین مردم باز کرد و مردم هم بهش علاقه‌مند شدن و به شدت باور نکردنی پولدارش کردن. در مقابل اونم در 24 مارچ 58 مثل یه پسر وطن پرست جنوبی در میان طوفانی از احساسات ناآروم طرفداراش سوار کشتی شد و برای خدمت سربازی به پایگاه آمریکایی در آلمان رفت، بدون اینکه بدونه سالهای طلایی دهه 50 دیگه هرگز تکرار نمیشن. تا هفته ها همه جا پر بود از جیغ و گریه و ناله و هزاران نامه که فرستاده شد به هر جایی که به ذهنشون خطور میکرد طرفداراش، چون اونا میخواستن هر طور شده سربازی الویس بخشیده بشه. کلونل هم فقط به خاطر اینکه این کار باعث بهتر شدن چهره الویس بین مردم میشد مخالفتی نکرد، فقط مجبورش کرد قبل از رفتن کلی آهنگ ضبط کنه تا یواش یواش تو طی این 2 سال کلونل بتونه پخششون کنه. در طول دوران سربازی الویس 2 تا اتفاق مهم افتاد. اول اینکه دچار بیخوابی شدید شد و مجبور بود هر شب مقدار زیادی قرص مصرف کنه تا بتونه بخوابه و روز بعد هم کلی قرص دیگه مصرف کنه که بتونه بیدار شه. همین مسئله باعث اعتیاد شدیدی شد که تا آخر عمرش هم ادامه پیدا کرد. اتفاق دوم مهم این بود که الویس 24 ساله گرفتار عشق یه دختر زیبای آلمانی شد که دختر خونده یه افسر بلندپایه آمریکایی بود. اما این وسط یه مشکل وجود داشت و ماجرا این بود که پریسیلا تازه 14 ساله شده بود. این هم یه نکته دیگه است، اگه فیلمو دیده باشین اونجا این دوتا خیلی از لحاظ سنی نزدیک به هم دیده میشن، ولی خب تو واقعیت اینجوری نیست. حدود 10 سال اختلاف سن بوده. هنوزم این یکی از نقاط تاریک و شرم‌آور زندگی پریسلی محسوب میشه. به هر حال اون این دوران رو با مصرف قرص و قرار گذاشتن با پریسیلا گذروند و در سال 60 هم به آمریکا برگشت. قبل از صحبت درباره باقی اتفاقای زندگی الویس بعد از برگشتش به آمریکا، اینم بگم اگه شما هم مثل من از علاقه‌مندای دنیای هنر به خصوص موسیقی هستین، حتما کانال رو سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. در اوایل دهه 60 آلبوم الویس ایز بک منتشر شد که اصلا جالب از آب در نیامد و این آغاز یه دهه سخت و عجیب برای اون. این دهه در زندگی هنری و حرفه‌ای الویس یه سقوط نرم اما مداوم بود. همراه با حرفش خلق و خوشم مدام بدتر میشد. خودش امید داشت که بعد از برگشتنش همه چیز مثل قبل بشه، اما اینطور نشد. حدود 1 سال بعد از برگشتنش هم پریسیلا، همون دختر آلمانی که حالا 15 ساله شده بود، اونم به آمریکا اومد. از وقتی که الویس آلمان رو ترک کرده بود، پریسیلا میخواست باهاش بیاد که البته والدینش اجازه نداده بودن. اونا 1 سال تمام باهاش مبارزه کردن، سعی کردن آرومش کنن اما فایده‌ای نداشت و در نهایت معلوم بود که اگه بهش اجازه ندن خودش از خونه فرار میکنه.
بنابراین با خانواده الویس قرار گذاشتن که پریسیلا تا 18 سالگی با پدر و مادر الویس زندگی کنه و حتما به یکی از بهترین مدرسه های اونجا بره و حداقل دیپلم دبیرستانش رو بگیره. البته به محض اینکه پاشو به خاک آمریکا گذاشت، رفت و با الویس در خونه جدید و با شکوهش در گریسلند همخونه شد. یکی از کارهایی که طرفدارای الویس خیلی خوب انجام میدادن این بود که هر کار بد و عجیبی که الویس میکرد و کلا نادیده میگرفتن. انگار نه انگار که مسئله وجود داره. با موضوع پریسیلای زیر سن قانونی هم دقیقاً همینطوری برخورد شد. تو چش مردم اونا یه زوج خوشبخت و خیلی عادی بودن. کلونل با تلاش خیلی زیاد تصویر الویس رو زنده و درخشان نگه می‌داشت و البته کلی قرارداد هم براش فراهم می‌کرد. کلونل هیچ چیزی از هنر نمی‌دونست و کوچکترین اهمیتی هم به راکن رول نمیداد. اون فقط یه چیز میشناخت و اونم پول بود. برای همین تا سال 68 الویس توی 30 تا فیلم بازی کرد که یکی بی‌ارزش‌ترن و تعداد زیادی هم آهنگ ضبط کرد که هیچ کدوم عالی نبودن. Tell him Joe Lightcloud's calling. Hi, Joe. What do you know? Little Mamie Callahan. That's right. Kind of grown up. I'm 19 now. Hey, Joe. Oh yeah, hello, Hank. Yeah, I got back yesterday. Listen, Hank, I wonder if I could come over and talk to you about buying a bull. Yeah, that's right, a bull. البته کلونل از این موضوع خوشحال بود چون تمام این کارا برای اون خود الویس و استودیو درآمد داشت. الویس میدونست که داره چه اتفاقی میفته و تحملش هم خیلی براش سخت بود، اما طرفداراش بدون توجه به کیفیت کاراش هر چیزی که اسم الویس روش بود و مصرف میکردن. کلونل نه تنها از طرفدارا بلکه از هیتران پول در می آورد. اون یک سری برچسب و کلاه و تیشرت طراحی کرده بود که روش نوشته بود من از الویس متنفرم. وقتی پریسیلا به 18 سالگی رسید اونا ازدواج کردن و 1 سال بعد هم دخترشون به دنیا آمد. توی تمام این دوران الویس هرگز به پریسیلا وفادار نبود. همیشه زنای دیگه هم تو زندگیش بودن، اونم به تعداد زیاد، تا اینکه یه روز یک آدم مهم وارد زندگیش شد. سال 64 همبازیش توی فیلم ویوا لاس وگاس بازیگر مشهور سوئدی آن مارگارت بود. در طول فیلم برداری اونا توی یک هتل اقامت داشتن و زیاد طول نکشید که آن به سویت الویس نقل مکان کرد. همه از این ماجرای عاشقانه خبر داشتن چون اونا مدام سوار موتور از این ور به اون ور میرفتن و کلی هم ازشون عکس گرفته میشد که توی مجلات هم چاپ شد و هیچ کس هم هیچ تلاشی برای پنهان کردن هیچ چیزی نداشت. دیگه ماجرا خیلی داشت بالا میگرفت و الویس هم میدونست که دست آخر باید یه نفر رو انتخاب کنه. اما فیلم برداری که تموم شد الویس خیلی عادی برگشت به گریسلند که خب اون قدم که فکر میکرد ساده نبود. وضعیت ازدواجش بعد از به دنیا آمدن دخترشون هر روز بدتر میشد و در نهایت هم پریسیلا اونو به خاطر مربی کاراتش ترک کرد. I'm leaving you, and I'm taking Lisa with me. Scylla, is this about what happens on the road? About the what? Is this about what happens on the road? The girls. You think I give a shit about the girls that you sneak in through the side door? No, I couldn't care less about whoever it is you sneak through the side door. It's about this, Elvis, and this. Hey, whoa. And these goddamn pills those leeches and Hadjins feed. الویس انقدر عصبانی شده بود که با اسلحه‌اش به هر چیزی که میدید شلیک میکرد. یه مدت هم خیلی جدی میخواست یه نفر رو استخدام کنه که یارو رو بکشن. اما خب یه مدتی که گذشت ظاهراً آروم شد و به روال زندگی عادی و همون آغوش زنای دور و برش برگشت. ولی هرگز دوباره ازدواج نکرد و با هیچ کس هم بیشتر از 5 سال نموند. بعضی از دخترها می اومدن و چند ماه میموندن و بعدش هم میرفتن. خودشون هم میدونستن که هرگز ازدواجی در کار نیست، اما چند نفری بودن که چند سالی موندگار شدن. ولی خب همیشه قبل از سالگرد 5 الویس رابطه رو تموم میکرد. دلیلش هم خیلی جالبه و اینه که تو اون زمان توی آمریکا یه قانونی وجود داشته که اگر مردی با یه زنی 5 سال زندگی بکنه اون زن رسما همسرش محسوب میشه و خب
الویس دنبال رابطه رسمی نبود. توی اون دهه یواش یواش سر و کله یه گروه رقیبم پیدا شد، بیتلز. اونا جوون و با استعداد بودن و داشتن مخاطبای الویس رو هم جذب میکردن. موسیقیشون رو از راکن رول الهام گرفته بودن ولی الویس خیلی ازشون عقب‌تر بود. سال 65 ملاقاتی بین این دوتا ترتیب داده شد و قرار بود که اونا یه جورایی به الویس ادای احترام کنن، اما نتیجه خجالت آوری از آب در اومد. جان لنون ازش پرسید این فیلمای چرت و پرت چیه که بازی میکنی؟ پس راکن رول چی شد؟ We were asking him about this, just making movies and, you know, not doing any personal appearances or TV. And he seems to enjoy it. I think he enjoys making movies so much. Because we couldn't stand not doing personal appearances, you know. We get bored quickly. تقریبا از اینجا به بعد یک بدبختی دیگه هم به بیخوابی و اعتیادش اضافه شد. اون رفته رفته علائمی از ایتینگ دیسوردر هم داشت نشون میداد. اولین بار یه خبرنگار به این موضوع اشاره کرد که الویس دوست داره کوهی از غذای چرت و پرت مصرف کنه. تا قبل از اون واقعا کسی توجهی به این موضوع نکرده بود، ولی هرچی به انتهای دهه 60 نزدیک میشد این وضع بدتر و بدتر میشد. سال 68 و برنامه مخصوص شبکه NBC آخرین باری بود که الویس مثل ستاره درخشید. We're lost in a cloud with too much rain. We're trapped in a world that's troubled with pain. But as long as a man has the strength to dream, he can redeem his soul and fly. هرچند که چند ساعت بود و بعدم برای همیشه خاموش شد. اون سال کلونل با شبکه قراردادی بست که توی برنامه مخصوص الویس یه سری آهنگای کریسمس برای مردم اجرا کنه و البته کلی هم پول بگیره. اما الویس و تهیه کننده برنامه خیلی زیرکانه کنترل رو از دست کلونل در آوردن و یه برنامه عالی تدارک دیدن. برای آخرین بار الویس کت چرمی مشکی رو پوشید و مثل گذشته‌های دور جذاب بود و موسیقی واقعیش رو اجرا کرد. Walked through a party in the county jail. Pretty bells and they began to wail. A bell was jumping and the joint began to swing. You should have heard him knocked out jailbird sing. طرفدارش خیلی هیجان زده بودن و مردم فکر می‌کردن اون دوباره برگشته، اما اشتباه می‌کردن. چند ماه بعد کلونل با هتل بزرگی در لاس وگاس قراردادی بست که در اون الویس در ازای $1 میلیون در سال هر شب توی اون هتل برنامه اجرا کنه. اگه بخوایم ساده بگیم پادشاه راکن رول رفت تا در ازای $1 میلیون توریستا رو سر میز شام سرگرم کنه. فکر میکنم بهترین تشبیه اینه که 8 سال آخر زندگی الویس مثل دیدن یه تصادف ماشین روی اسلو موشنه. حالا در آغاز دهه 70 اون انقدر پولدار و انقدر عجیب شده بود که میتونه $100,000 برداره و بره برای خودش 32 تا اسلحه و 10 تا مرسدس کادو بخره. یه روز که با یکی از دوست دختراش دعوا شده بود با عصبانیت از خونه زد بیرون، سوار جت شخصی شد و تصمیم گرفت که دوست داره بره با رئیس جمهور ملاقات کنه. اون به همین راحتی به کاخ سفید رفت و با نیکسون هم چند تا عکس گرفت. دیگه واقعا اثری از اون پسر خوب جنوبی باقی نمونده بود. دور و برش همه آدما مطیعش بودن. برای طرفداراش مهم نبود که اون چی کار میکنه. برنامه‌ای که اجرا میکنه خوبه، بده، اونا تمام مدت تشویقش میکردن. اون هیچ نیازی به بهتر شدن که نه حتی خوب شدن هم نداشت. البته هنوز برنامه‌های لاس وگاس رو گاهی اجرا میکرد و آهنگم ضبط میکرد که نمونه‌های خوبی مثل ساسپشز مایند توش بود، ولی تصویر زوم اوت زندگیش واقعا یه خودکشی آهسته بود. به 75 که رسید دیگه کامل تو خونش زندانی بود. ساعتها بعد از غروب آفتاب بیدار میشد فقط برای اینکه غذا بخوره که دیگه تبدیل به وسواس هم شده بود و میگن که از غذای مورد علاقه‌اش یه غذای عجیبی بود، اسمشو یادم نمیاد، فولز گولد لوف یا هم چیزی، که یه نون بزرگه پر از کره بادوم زمینی و ژله و نیم کیلو بیکن
چند ماه آخر رو با جینجر 21 ساله زندگی کرد و یه بارم به خاطر اینکه بهش گفته بود دست از غذا خوردن برداره بهش شلیک کرده بود که خوشبختانه تیر به دیوار بغل دختره خورده بود. 6 ماه قبل از مرگش هم آخرین باری بود که توی تلویزیون ظاهر شد و همه چیز انقدر افتضاح بود که میگفتن انگار یه دلغک داره ادای پادشاه راکن رول رو در میاره. نمیدونم واقعا چه حسی داره پریسلی بودن و گیر افتادن توی اون بدن چاق و زندانی توی گریسلند و اون وضعیت روحی، ولی به نظرم مهم اینه که اون واقعا تونست یه تأثیر فوق‌العاده بزرگ بذاره روی صنعت موسیقی، تأثیری که فکر کنم واقعا بتونیم بهش بگیم جاودانه. من میخوام ویدیو رو با یه چیز جالب براتون ببندم. باراک اوباما توی یکی از سخنرانیاش توی کارولاینا جنوبی فکر میکنم خودش میگه که یه متن رو آماده کرده بوده و خیلی براش مهم بوده که این متن اون تاثیرگذاری که میخواد رو روی مردم بذاره. بین سخنرانی متوجه میشه که خب نه، متنش اونجوری که باید کار نمیکنه و اون شروع میکنه خوندن یکی از آهنگای الویس و خب همین چند ثانیه به نظر من خیلی چیزها درباره زندگی الویس و تاثیرگذاریش بهمون نشون میده. Amazing grace, how sweet the sound that